جین آستن، نویسنده قرن 18 و اوایل قرن 19، کسی که کتابهاش به خاطر شناخت کامل خودش از زندگی زنان و نکات ظریفی که راجع به اونها داشته، آثارش یکی از تأثیرگذارترین آثار در همون قرن و در عصر خودش و همچنین در همین عصر در دوران ادبیات کرده. توی این ویدیو قصد ندارم بشینم خلاصه کامل کتاب‌های جین آستن رو بگم، بلکه میخوام یک خلاصه ریزی از کتاب‌ها بگم و البته که این کتاب‌ها ترتیب خوندنی نداره، اما میخوام ترتیب سال نوشتنشون رو بگم، ترتیب سال چاپشون و در آخر کتاب‌هایی که مورد علاقه خودم هستن از 1 به 6 بگم، چون 6 تا جین آستن 6 تا کتاب کامل داره. البته که کتابای دیگه هم داره، ولی متاسفانه به خاطر مرگ زود هنگامش در سن 41-42 سالگی ناتمام مونده. من با اونا کاری ندارم، فقط با 6 تا کتاب اصلیش کار دارم. با من همراه باش. خب کتاب هایی که جین آستن نوشته، 6 تا کتاب کاملش به ترتیب که نه، به طور کلی بخوام بگم، اسم کتاب ها از این قراره: کتاب های جین آستن شامل غرور و تعصب، حس و احساس، ترغیب، نورثنگر ابی، اما و مانسفیلد پارک میشه. اما ترتیب نوشتنشون از چه قراره؟ کتاب شناسی جین آستن بر اساس تاریخ نگارششون. این لیستی که میخوام بگم دقیقاً مشخص نیست که این تاریخ اولیه نگارش کتاب نیست، یعنی حالت پیرنگ داستان نیست، بلکه نوشتن نسخه نهایی کتاب هاست. اولین کتاب غرور و تعصب و عقل و احساس. این 2 تا کتاب برای اولین بار تو 1 سال نوشته شدن، یعنی در سال 1796. اما متاسفانه نمیتونم دقیق بگم اول غرور و تعصب رو نوشته یا عقل و احساس رو، چون تو 1 سال نوشته شده. اما یک سری منابع میگن که اول غرور و تعصب رو نوشته و چند ماه بعد از غرور و تعصب عقل و احساس رو نوشته. البته من دارم اشتباه میگم عقل و احساس، چون اسم کتاب سنس اند سنسیبیلیتیه که میشه حس و احساس. عقل و احساس حالا ترجمه‌ای که توی ایران شده به نظرم ترجمه اشتباهی میتونه باشه. اما برخلاف این منابع دیگه ای هم هستن که میگن که نه، اول سنس و سنسیبیلیتی رو نوشته، یعنی حس و احساس رو نوشته، بعد غرور و تعصب رو نوشته. به هر جهت پیرنگ هر 2 کتاب در سال 1796 نوشته شده. از این 2 کتاب پرش میکنیم به کتاب سوم. کتاب سوم کتاب نورثنگر ابی هستش، اگه اشتباه نکنم. بله درسته. کتاب سومی که نوشته، کتاب طبق این منبعی که من دارم میبینم، کتاب نورثنگر ابی هستش که من خیلی به این منبع اعتماد ندارم، به خاطر اینکه نورثنگر ابی و ترغیب با هم دیگه نوشته شده و چک نکردم، نمیدونم دقیقاً این منبع درسته یا نه، ولی خب ما فعلا به این اکتفا میکنیم. کتاب 4 مانسفیلد پارک، کتاب 5 اما و کتاب 6 هم ترغیب که اساساً آخرین کتابی هست که جین آستن قبل از مرگش به اتمام رسونده. راجع به این که نورثنگر ابی سومین کتابی هست که جین آستن نوشته، من خیلی دو به شکم، به خاطر اینکه نورثنگر ابی و ترغیب با همدیگه نوشته شده. حالا نمیدونم جین آستن به خودش چه فکری میکرده، ولی این 2 رمان هیچ وجه اشتراکی با همدیگه ندارن، فقط یه وجه اشتراک دارن، اونم اینه که قسمت‌هایی از کتاب ترغیب و بیشتر قسمت‌هایی از کتاب نورثنگر ابی، یعنی نصف این کتاب، در شهر باس انگلستان میگذره
به هر جهت کاری نداریم. این دوتا کتاب با همدیگه نوشته شدن و بعد از مرگ جین آستن، بعد از مرگش توسط برادر بزرگتر جین آستن چاپ شده. برای همینم میگم که از لحاظ تاریخ نگارش این کتاب به عنوان کتاب سوم اصلا به این منبع اعتماد ندارم. برای همینم اگه بخوام دوباره به منابع خودم رجوع کنم طبق تحقیقاتی که کردم، مجدد بخوام بگم کتاب اولی که نوشته حس و احساس، دوم غرور و تعصب، سوم منسفیلد پارک، چهارم اما، پنجم نورثنگر ابی و ششم بلافاصله پشتش ترغیب. اما کتاب شناسی جین آستن بر اساس انتشار و چاپ کتاب ها چیه؟ شماره 1 کتاب حس و احساس یا حس و حساسیت یا شور و شوریدگی، چاپ در سال 1811. کتاب دوم که بله معروف ترین و جنجالی ترین کتاب جین آستن هست، غرور و تعصب، یا یه اسم خوب دیگه هم داشت، یعنی قبل از غرور و تعصب اسم دیگهش بله تفاخر و پیش داوری بوده. به هر حال همون غرور تعصب اکتفا میکنیم. انتشار در سال 1814. درسته؟ نه عذر میخوام، انتشار در سال 1813، یعنی 2 سال بعد از حس و حساسیت. کتاب سوم منسفیلد پارک، انتشار در سال 1814، یعنی 1 سال بعد. 1 سال بعد دوباره کتاب چهارم، کتاب اما، در سال 1815 و پشت سر هم کتاب های پنجم و ششم بعد از مرگ جین آستن، کتاب های نورثنگر ابی و ترغیب، انتشار در سال 1818. یه چند تا کتاب دیگه هم داره که ناتمام مونده متاسفانه، که من خیلی کوتاه اسمشون رو میگم. خانم سوزان، البته مثل اینکه خانم سوزان هم کامله ها، من دقیق نمیدونم، میخوام اطلاعات غلط بدم، ولی اون هم انتشار یافته در سال 1871، یعنی تقریبا 50-60 سال بعد از مرگشه. و رمان هایی که ناتمام موندن خانواده واتسون ها، خانواده واتسون هم نه، واتسون ها فقط، جاست واتسونز، سال 1871 و سندیتن که اونم در سال 1945 یا فکر می‌کنم 1925 درست آره، سال 1925 اون هم انتشار پیدا کرده. من همه رمان‌های جین آستن رو خوندم جز یکیش که اون هم اما هستش و هنوز نتونستم این کتاب رو بخونمش، یعنی هنوز برنامه‌ای براش نداشتم. اما اگه بخوام ترتیب خوندن این کتاب ها رو بدم بر اساس اینکه خودم چقدر دوستش داشتم، این به چه شکله؟ اولین کتابی که من خیلی دوستش دارم قطعاً کتاب غرور و تعصبه. غرور و تعصب داستان یک خانواده 7 نفره رو روایت میکنه به نام خانواده بنت که این خانواده 5 دختر داره. اسمشون دقیقا یادم نیست، ولی 2 دختر بزرگ خانواده به ترتیب جین و الیزابت اسمشونه. دخترهای سوم و چهارم که تقریبا حداقل 4 سال از این 2 دختر کوچکتر هستن، سن جین و الیزابت به ترتیب باید 22, 23 یا 20-21 باشه. دخترهای سوم و چهارم 3-4 سال حداقل از اینها کوچکترن، باید در سنهای 16 و 17 سال باشن. بسیار سبکسرن و سرشون داخل، فکر میکنم بهترین معادلی که میتونم بگم اینه، سرشون داخل پالتوی این افسر و اون افسر، دنبال شوهر میگردن داخل این ور و اون ور. ولی جالبه. و دختر آخر فکر میکنم اسمش مری باشه،
این دختر خیلی زیبایی خاصی نداره، سرش هم همش توی درس که نه، مثلا دختر اجازه درس خوندن نشه، سرش همش توی کتاب خوندنه، توی مطالعه است. از قضا یک روز خانم بنت که یکی از کمدی ترین شخصیت های این کتاب رو داره متوجه میشه عمارت بزرگ شهر کوچیکشون یعنی ندرفیلد توسط آقایی به نام چارلز بینگلی، مردی به شدت مهربان و حساس که شخصی هست بسیار پولدار و در سال هم 5,000 پوند انگلستان درآمد داره، فوق‌العاده این مقدار زیاده، اومده و این امارت ندرفیلد رو کرایه کرده برای فکر می‌کنم نصف سال و گوش‌های خانم بنت بزرگ میشه از اینکه خب خیلی موقعیت خیلی خوبیه از اینکه بتونه از این طریق دخترش رو شوهر بده. خب اون زمانها دخترها نمیتونستن مثل مردها در چیز باشن، در سیاست دخیل باشن و مثل مردها کار داشته باشن. دخترها حتی نمیتونستن در اون زمان ارثیه پدر خودشون رو بگیرن. این ارثیه به نزدیکترین فرد مذکر خانواده میرسید. بنابراین دخترها ترجیح میدادن شوهر خیلی خوبی بکنن تا از طریق اون مرد بتونن به درجات خیلی بالایی برسن. آقای بینگلی بر اساس حالا آداب معاشرتی که یک نفر تازه وارد یک شهر یا به اصطلاح یک مکان میشه در همون دوران انگلستان، ترتیب یک مهمونی رقص بزرگ رو میده و در اون مهمونی جین و الیزابت به چارلز بینگلی و دوست صمیمی آقای بینگلی یعنی آقای دارسی که شخصیت اصلی این کتاب هست معرفی میشه. مشخص میشه که آقای چارلز بینگلی خیلی آدم بشاشیه، خنده روحه و خیلی هم مهربونه و با جین اوکی میشه. اما خیلی آقای دارسی شخصیت جالبی نداره، به نظر میسه خیلی آدم مغروریه و این مغرور بودنش از نظر الیزابت خوشایند نیست و اسم کتاب هم بر احساسات الیزابت و آقای دارسی انتخاب شده. غرور نشانه همین غرور آقای دارسیه و تعصب که قبلا هم اسمش پیش داوری بود نشون دهنده اعمال و رفتارهای الیزابت نسبت به رفتار آقای دارسی هستش. کتاب دوم که خیلی مورد علاقه منه قطعاً کتاب منسفیلد پارک. متاسفانه نه فقط توی ایران بلکه تو خیلی از کشورهای دیگه کتاب منسفیلد پارک در جایگاه دوم از لحاظ سلیقه قرار نداره، اما سلیقه من اینه فوق‌العاده بعد از غرور تعصب من این کتاب رو میپرستم. فوق‌العاده داستان خیلی قشنگی داره از نظر من و خیلی دوستش دارم. اما خلاصی کتاب چیه؟ منسفیلد پارک در پیشینه این کتاب، یعنی بخوام راجع به پیشینش اول صحبت کنم اینجوری باید بگم که منسفیلد پارک راجع به 3 خواهره، راجع به که نه پیشینه داستان راجع به 3 خواهره. 3 خواهره که یکی از خواهرها موفق میشه دل آقای برترام رو ببره، کسی که فوق‌العاده ثروتمنده و صاحب یک املاک در منسفیلد پارک. بله درست متوجه شدین، اسم کتاب اسم مکانی هست که کل کتاب داره، یعنی حداقل 95% 95 هم نه، حداقل آره همون 95-96% داستان داره توی این کتاب میگذره. اسم کتاب بر این اساس هست و خلاصه این خواهر میتونه خودش رو تبدیل بکنه به لیدی برترام و بشه خانم منسفیلد پارک. این خانم 2 خواهر دیگه هم داره که گفتم یکی از خواهرها متاسفانه نمیتونه شوهر خیلی خوبی پیدا بکنه و مجبور میشه که بره و با کشیش منسفیلد پارک،
حالا نمیدونم درست فهمیده باشی، نگاه کنید منسفیلد رو یک عمارت در نظر نگیرید. منسفیلد فقط یک عمارت نیست، شامل خیلی زمین ها میشه که همچین زمین های بزرگی قطعا خیلی خدمتکار دارن، خیلی کارکن دارن و قطعا حالت یک محله پیدا میکنه، اونقدر بزرگه. و یه همچین آدمی که خیلی پول داره و زمین های خیلی بزرگی داره، تو همون زمین های خودش یک کلیسا هم داره و اینجوری میشه که خواهر دوم میاد با کشیش اون محل، یعنی با کشیش منسفیلد پارک ازدواج میکنه و لقب خانم نوریس رو به خودش اعطا میکنه. و خواهر سوم مشخص است که چه اتفاقی برای این آدم میفته، با خواهراش لج میکنه، نمیدونم چی میشه. احتمالاً شخصیتش مثل اون دو دختر سبکسر خواهرهای جین و الیزابت در رمان غرور تعصب هست که میره دو دستی میچسبه به یک آدم نسبتاً که نه خیلی فقیر افسر نیروی دریایی که به هیچ عنوان خودش هم نمیتونه بالا بکشه، که بخواد حالا حداقل خودش یکم زندگی خودش از روی فقیر بودن به متوسط بودن بکشه، چون قطعاً کسی که تونسته بره بشه افسر نیروی دریایی همون اول کار خب کلی پول و ملال بهش نمیدن، بعد زحمت بکشه. مشخصه که آدم زحمت خودش نمیکشه و شاید هم بعدها از فکر میکنم کتاب خیلی بهش اشاره نمیکنه، از اون افسر بودن میاد بیرون. اما خواهر اول و دوم یعنی لیدی برترام، یعنی بانو به لیدی بهتره، لیدی برترام و لیدی نوریس خیلی خوششون نمیاد از این ازدواجی که خواهرشون میکنه و خواهرشون هم تبدیل میشه به لیدی چیز بود لیدی پرایس، درسته، خانم پرایس. و کلا با همدیگه قهر میکنن. این دوتا خواهر دستپیچی میکنن، البته جواب بی‌ادبانه‌ای به پرایس نمیدن، اما پرایس خیلی بی‌ادبانه رابطه‌اش رو با دوتا خواهرش قطع میکنه و کلا تمام درهای روابط و آداب معاشرت رو به دوتا خواهرش میبنده. اما وضع خانم پرایس خیلی بد بوده، هر سال یک بچه به دنیا می آورده و تا اینکه تا چند سال بعد، فکر کنم حداقل 5-6 سال بعد، خانم پرایس در حالی که داشته 9مین فرزندش رو به دنیا می آورده نامه‌ای به خواهرش لیدی برترام می‌نویسه تا رابطه‌اش رو با اونا خوب بکنه و خواهر بزرگش که خانم منسفیلد پارک هست بتونه یکی از فرزندانش رو به سرپرستی قبول بکنه تا هزینه‌های حداقل یکی از بچه‌ها از روی دوش پرایس برداشته بشه. و از قضا خانم برترام و خانم نوریس، مخصوصا خانم نوریس، میاد صحبت میکنه با خانم برترام و با موافقت آقای برترام قبول میکنن که یکی از دختر، یعنی بهتر بگم دختر بزرگ خانم پرایس رو به فرزندی قبول بکنن، بیارنش خونه خودشون، بهش جا بدن، مکان بدن، غذا بدن، باهاش آداب معاشرت بهش یاد بدن، تمام چیزهایی که یک خانم در اون دوران باید یاد بگیره رو بهش یاد بدن تا وقتی که بزرگ شد بتونه برای خودش یک همسر خوب و مناسب پیدا بکنه. اینم از کتاب سوم. تا همینجا فکر میکنم کافی باشه راجع به کتاب سوم بگم، ولی فوق خیلی در ایران و کشورهای دیگه خیلی به این کتاب بها داده نمیشه، ولی نمیدونم به خاطر خود منسفیلد، به خاطر اون مکان هست، ولی من این کتاب رو خیلی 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 دوست دارم و فیوریت دومم هستش. مورد علاقه شماره سومم کتاب ترغیبه. تا قبل از اینکه کتاب ترغیب رو بخونم میگفتم شماره سومم کتاب حس و احساسه، اما این یه داستان دیگه ای داشت واقعا. ترغیب داستان ان الیت، دختر 27 ساله ای رو روایت میکنه که پدرش یکی از ثروتمندترین املاک رو در اون منطقه داره و به شدت آدم‌ها رو از نوک دماغش بیشتر نمیبینه و به شدت هم خودبینه. این غرور و خودبینیش هم به دختر بزرگش یعنی الیزابت هم رسوخ کرده و خیلی قولن میگن خدا در و تختره به هم جور کرده. دقیقاً حکایت این دوتاست. ان دختر دوم خانواده هست که متاسفانه
به خاطر شخصیت جا افتاده و شخصیت کاملا متفاوتی که با خواهراش داره و همچنین با پدرش داره، خیلی خانوادهش بهش بها نمیدن. دوستش دارن اما خیلی کم، خیلی تو جمع خودشون بهش بها نمیدن. و دختر سوم هم مری هستش که این مری هم خیلی شکل الیزابت، البته نه خیلی شکل الیزابت، ولی خب اونقدر شکل الیزابت هست که از ان بیشتر دوستش داشته باشن. ان یک خواستگار داشته به نام کاپیتان ونتورث که این آقا مشخص یک کاپیتان نیروی دریایی هستش و یک زمانی عاشق ان بوده، اما ان به خواسته پدرش و قطعاً کسی که جای مادرشه، نه که زن پدرش باشه، نه، با کسی که جای مادرشه، خانم راسل یا بهتره بگم لیدی راسل، به پیشنهاد اونها این ازدواج رو رد میکنه در سن 21 سالگی، چون اون موقع این آدم اصلا در شأن خانواده اونها نبوده از نظر خودشون و خیلی هم پولدار نبوده، خیلی پول خاصی نداشته. اما بعد از اینکه ان برخلاف میل قلبیش به کاپیتان ونتورث کاملا جواب رد میده، این آقا میره تا چندین سال پیداش نیست و بعد از 6-7 سال در سن 27 سالگی ان دوباره پیداش میشه. اما قرار این دو نفر چطوری به هم دیگه برخورد بکنن؟ برای خواهر و خواهر کاپیتان ونتورث میان و اون عمارت پدر اند رو اجاره میکنن. چرا؟ چون پدر اند به شدت در قرض و قوله رفته، چون خیلی ولخرجی میکنه، خیلی مهمونیای رقص میگیره و به پیشنهاد لیدی راسل باید از اون عمارت کوچ میکرده و میرفته در شهر باس، همونطور که قبلا هم اشاره کردم، و در اونجا یک خونه‌ای بگیره و از که خرج و مخارجش بزنه دیگه، که یه جورایی داخل قرض و قوله نره، به هر حال جوری نشه که از ثروتمند بودن بیاد روی فرش و زندگیش از این رو به اون رو بشه و خراب بشه. مثلا اینا که اینقدر غرور خودبینی دارن که نمیتونن اصلا همچین زندگی فقیرانه رو نمیتونن تحمل بکنن، اصلا تو خوابشون هم نمیتونن همچین زندگی رو ببینن. بر همین اساس به باز کوچ میکنن و ان در اون شهر میمونه تا به مری خواهرش که در اون شهر زندگی میکنه کمک بکنه. از قضا کاپیتان ونتورث بعد از سالها تبدیل شده به یک مرد کاملا جا افتاده و به شدت ثروتمند که از طریق نیروی دریایی کلی پول به جیب زده. فکر میکنم ثروتش در سال همون 5000 پوند باشه، درسته، 5000 پونده و مجدد این دو نفر به هم دیگه برخورد میکنن. اسم کتاب ترغیبه، به این اشاره داره که کاپیتان ونتورث چطور میخواد ترغیب بشه، چون مشخصه که این دو نفر هنوز هم بعد از سالها همدیگر رو دوست دارن. میخواد مشخص بشه که کاپیتان ونتورث بعد از سالها چطور میخواد ترغیب بشه که به ان الیت 27 ساله مجدد درخواست ازدواج بده. خب از شماره 4 تا 6 مورد علاقه هام یه خورده ثبات خاصی نداره. چرا؟ به خاطر اینکه نور سنگر کیچی، نور سنگر ابی شماره 6 همه، اون کیچی میمونه حس و احساس و اما رو من نخوندم، نمیدونم وقتی اما رو بخونم ممکنه این شماره ها عوض بشه. میمونه حس و احساس هم خیلی وقت پیش خوندم، یعنی تو دوران نوجوانی من خوندمش. نه یعنی ثبات نداره خلاصه. ولی خب اگه بخوام فعلا با وضع الانم بخوام توضیح بدم، مورد علاقه شماره 4 کتاب حس و احساس هستش. حس و احساس داستان دو خواهر رو میگه، خواهرهای الینور و ماریان دشوود. مادر الینور و ماریان زن دوم آقای دشوود هستش و آقای دشوود الان در بستر مرگ و داره فوت میکنه، یک عمارت بزرگ بیشتر نداره و قطعا خب هیچ ارثی قرار نیست به این دوتا دختر برسه و آقای دشوود یک پسر داره که از زن اولشه که اون زنم قطعا فوت کرده. این برادر بزرگ اسم جان هستش، آقای جان دشوود. جان دشوود به وصیت پدرش باید از نامادریش و خواهرهای دیگرش که 3 خواهر هستن مراقبت بکنه.
و همین کارم قصد داره بکنه. اما متاسفانه همسر جان یعنی فانی دشوود زیر گوشه این میخونه که نه، این امارت مال ما هستش، به فکر دیگه به حال نامادرت و خواهرات بکن و اینطور میشه که متاسفانه آقای جان دشوود بر اساس توصیه همسر مارمیزکش اصلا به نامادری و علل خصوص خواهراش که از نامادریش مهمتر است اصلا توجهی نمیکنه و دقیق یادم نیست داستان از چه قرار میشه، ولی میدونم به خاطر این بی‌توجهی های برادره یعنی جان دشوود، اینا مادره یعنی خانم دشوود مجبور میشه که کوچ بکنه و بره یک خونه کاملا نقلی در یک جای دیگه برای خودش اجاره بکنه و این تازه سرآغاز داستان هست که داستان بر اساس شخصیت‌های الینور و ماریان دشوود هست که میخواد بگه که یکیش خیلی با عقلش خیلی فکر میکنه و زندگیش رو میگذرونه، یکیش نه خیلی با احساساتش فکر میکنه و زندگیش رو میگذرونه و خیلی از خلاصه داستان یادم نیست، اما تا جایی که یادمه میدونم مردهایی میان در زندگی این دوتا خانم و این دو هم عاشقشون میشن و باید تصمیم بگیرن که کدوم مرد رو میتونن انتخاب بکنن بالاخره برای زندگیشون. شماره 5 قطعاً اما رو انتخاب میکنم با وجود اینکه اصلاً اما رو نخوندم، اما خلاصش رو یادمه. فکر میکنم داستان اما راجع به دختری به نام اما وودهاس، فکر میکنم آره وودهاس هست که پدرش هم صاحب یک ملک و املاک خیلی بزرگی هست. نمیدونم واقعا نخوندم، نمیدونم چیه، ولی قطعاً از نورثنگر ابی که خوندمش نخونده اینو مورد علاقه شماره 5 من میپذیرمش. و اما میرسیم به مورد علاقه شماره 6 و آخری یعنی نورثنگر ابی. نه که بد باشه، نه، من تمام رمان‌های جین آستن رو دوست دارم و میپرستم، اما نورثنگر ابی یکم خالی از لطف دیگه. اما داستانش چیه؟ نورثنگر ابی روایتگر زندگی یک دختر نوجوان 17 ساله، یعنی دقیقاً همون سنی که اصولاً اون زمانها دخترها دنبال همسر خوب میگشتن برای خودشون هست و متاسفانه خیلی بر یعنی خوشبختانه بر روی خیلی خوبی داره، آداب معاشرت خیلی خوبی داره، از کمالات خیلی زیادی برخورداره، اما اون توی یک روستا زندگی میکنه و در این روستا اونقدر جنس مذکر نیست که اون بتونه از بینشون یک همسر خوب برای خودش انتخاب بکنه. از قضا یکی از ثروتمندترین یا شاید بهتر بگم تنها خانواده ثروتمند اون منطقه که یک خانم آقایی هم هستن که فرزند فکر میکنم ندارن و بیشتر املاک اون روستا هم مال این آقا و خانم هست، میخوان برن یک شهر دیگه و یک 2 ماهی رو در مجالس شهرهای دیگه بگذرونن و زندگی بکنن و به این ترتیب از کاترین مورلند که شخصیت اصلی داستان ماست تقاضا میکنن که باهاشون بیاد تا این دختر بتونه از تجارب خیلی فوق‌العاده استفاده بکنه. پدر و مادر کاترین و همچنین خود کاترین که فرزند بزرگ هم هست با هم دیگه متفق القول میشن که این بهترین فرصت برای کاترینه تا بره به شهر باس. بله، شهر باس، همون شهری که در رمان ترغیب هم پدر و خواهر بزرگ ان الیت به اون شهر کوچ میکنن. این تنها اشتراک این دو تا کتاب همونطور که گفتم، چون با هم نوشته شده، این کتاب با هم چاپ شده و کاترین مورلند میره اونجا و تا برای خودش دنبال یک همسر مناسب باشه و این تازه سرآغاز سرگذشت این دختر هست تا ببینه با چه آدم‌هایی میتونه آداب معاشرت بکنه، با چه آدم‌های آشنا بشه و شخصیت‌های جدیدی وارد زندگیش میشن. اما اسمش یعنی چی؟ نورثنگر ابی یک اسم انگلیسیه، اسم فارسی اصلا نیست و در ایران هم خوشبختانه یا متاسفانه‌ش نمیدونم، اما به همین اسم انگلیسیش یعنی نورثنگر ابی ترجمه و چاپ شده. دارم یکی از بهترین ترجمه ها رو میگم.
قطعاً یک بهترین ترجمه رمان‌های جین آستن از آقای رضا رضایی از نشر نی هستش که تمام این کتاب‌ها رو ترجمه کرده، این 6 تا کتاب رو. پایان بندی ویدیو رو میخوام با یک موضوع به خصوصی تموم بکنم. متاسفانه در ایران یه سری نظرات عجیب و غریب راجع به رمان‌های جین آستن میشنوم، از اینکه خب مثلا چی خواست بگه، اینا که همشون دنبال شوهرن، اینا که مثلا یه سری زندگی عادیه، چیه؟ نه. ببینید، آدم باید اینقدر عقل و منطق داشته باشه که بتونه یک کتاب رو تفسیر بکنه، اینکه معنی اون کتاب چیه، چی میخواست بگه. جین آستن هم الکی و بیراک کتاب ننوشته، الکی که نشده که از مشهورترین نویسندگان عصر خودش یا حتی نویسندگان بزرگ انگلستان. اون زمانی که جین آستن این کتاب ها رو می نوشته، همونطور که اول ویدیو هم اشاره کردم، زنها هیچ قدرتی در سیاست نداشتن. زنها فقط میتونستن با ازدواج کردن با یک فرد ثروتمند و از طریق همسر خودشون به یک مقام بلند بالایی برسن. حالا این همسر میتونست یک مقام بلند بالا داشته باشه، میتونست نداشته باشه، میتونست اصلا آدم اصلا فقیری باشه، میتونست آدم خیلی پولداری باشه، میتونست مقام خیلی بلندی در دربار پادشاه داشته باشه، میتونست نداشته باشه، میتونست بارون باشه، میتونست کنت باشه و خلاصه از این حرفا. من یه سری ویدیو دیدم از نظرات بعضی از آدم هایی که کتاب معرفی میکنن، به قولن اینفلوئنسر چیه که حالا میان صحبت میکنن راجع به کتاب ها و تو این قضیه به غرور و تعصب، من اصلا کاری ندارم به 5 تا کتاب دیگه جین آستن، به اصلی ترین و بزرگترین رمان جین آستن یعنی غرور و تعصب کار دارم که به این نمره پایینی داده بود. بکنم 3 داده بود، 3.5 و این نمره فوق العاده پایینه. ببینید، این که شما درکی نداری از موضوع این کتاب باعث میشه که متاسفانه نقدهای به شدت مهمل و اشتباهی از آثار جین آستن نوشته بشه. برای اینکه بتونیم نقدهای خیلی خوبی بخونیم از آثار جین آستن، باید به منتقدهای همون کشور انگلستان و حتی آمریکا رجوع بکنیم که همشون دارن میگن که رمان‌های جین آستن تأثیر به شدت بسزایی در عصر خودش داشته. خب حالا که چی؟ حالا که مثلا عصرها متفاوت شده، به قولن یک صحبتی هست در سریال چرخ زمان هم بهش میگفت چرخ همینجور میاد میره، به قولن اعصار همینطور میاد و میره، ولی خب قطعا اعتقادات فرق میکنه، قطعا تفکرات عوض میشه، میتونه بالا و پایین بشه، اما آیا این از ارزش اون کتاب کم میکنه؟ خیر، چون جین آستن راجع به موضوعاتی صحبت کرده که در اون زمان برای زنها به شدت مهم بوده و قطعا اگه بخوایم یک چیز جالبی بدیم، یعنی از لحاظ جندر، از لحاظ ژانر، فکر نمی‌کنم رمان‌های جین آستن شامل ژانر بشه. چرا میشه ولی نه به اون صورت، شامل ژانر عاشقانه میشه قطعاً، اما کاملا با ژانری که الان در ادبیات عامه پسند نوشته شده کاملا فرق داره. نثر جین آستن به شدت نثر ادبی هست، کمیک نثر جین آستن خیلی جا میتونی از باهاش بخندی و چیزی که خیلی آثار جین آستن بولد میکنه، همین دوباره میگم دارم دوباره روده درازی میکنم، ولی واقعیت نثرش به شدت ادبیه و اینه که مهمه و موضوعاتی که داره تفسیر میکنه، داستان پردازیاش، شخصیت پردازیاش. جین آستن به هیچ عنوان چهره توصیف نمیکنه توی کتاباش مکان توصیف نمیکنه. چیزی که توی داستانش خیلی مهمه و در ادبیات امروز هم خیلی مهمه که اون کتاب چه کیفیتی داره، 2 تا چیزه: داستان پردازی و شخصیت پردازی. قطعاً که جین آستن یه جایی مکان توصیف میکنه، یک جاهایی چهره توصیف کنه، اما بنابر اقتضا روده درازی نمیکنه، فقط میره سر اصل مطلب. خلاصه باید بگم که جین آستن کتابهاش در وهله اول عاشقانه هست، در وهله دوم راجع به آداب اجتماعی صحبت میکنه، چیزی که خیلی‌ها امروزه ندارن.
راجع به آداب اجتماعی، اینی که تو بری توی اجتماع با آدم‌های مختلف آشنا بشی و از طریق همین آدم‌ها خودت رو به جاه و مقام‌های بزرگ برسونی. و البته که روکش خیلی بزرگی جین آستن استفاده میکنه برای رمان‌هاش، اون هم زن هاست، چیزی که دغدغه خودش که خودش هم یک زن بوده هست و خیلی جالبه با وجود این که ازدواج نکرد هیچ وقت، ولی شناخت خیلی بزرگ و بالایی از زندگی زنهای متأهل داشته و تونسته به این خوبی رمان‌هاش رو به رشته تحلیل در بیاره. نقد کتابای جین آستن اصلا تو این ویدیو نمی گنجه، خیلی طولانی میشه، اما همینقدر باید بگم که جین آستن توی موضوع خودش، یعنی شناخت زنها و نکته‌های ظریفی که راجع به زنها داره و موضوع بولتر یعنی آداب اجتماعی که مجدد تکرار میکنم در اون زمان خیلی مهم بوده، خیلی قهار و نویسنده خیلی عالی هستش. توی ویدیوی بعدی میبینمتون. نویسنده قرن 18 و اوایل قرن 19، کسی که یادم را میخواستن چی بگم، قرن 19. توی این ویدیو قصد ندارم بشینم خلاصه کامل کتاب‌های جین آستن رو بگم، بلکه میخوام یه خلاصه خیلی ریزی از کتاب‌ها بگم، بلکه میخوام یک خلاصه ریزی از کتاب‌ها بگم، بلکه میخوام یه خلاصه نگام نکن لطفاً. خب تو کاری نباشه، بذار من کارم انجام بدم. نگاه نگه خندم میندازی. خب بلکه وای بلکه شده و بلای جونم، بلکه میخوام یک جایی بلکه یه چی دیگه میگن بگو، بلکه و خندم میندازه انگار میگم برکه. بنابراین دخترها ترجیح میدادن شوهر خیلی خوبی بکنن تا از طریق اون مرد بتونن به مراتب به درجات خیلی بالایی برسن. بیا حسابش کنید دقیقه. افسار رشته کلام از دستم در و اینجوری میشه که خواهر دوم میاد با کشیش اون محل، یعنی با کشیش منسفیلد پارک ازدواج میکنه و لقب خانم نوریس رو به خودش اعطا میکنه. استاپش بکن. چی میگی؟ چی داری میگی؟ میکنی صدات رفت تو این. خب کتاب چهار دوباره میخواستم بگم سوم. خب ولش کن. نخند دیگه، خندم ننداز. خب نمینم شده. خیلی در اومد استوش که خراب شد. آره هرته میدم خدا وکی. بارا تو. خب اونجا بستنی نخندی ها. خب کتاب 4. وای گرمم شده، خیلی گرمه. زاید چنه؟ یکه بهتره که هیچی نگین. خب مورد علاقه شماره 3 تا قبل از اینکه کتاب ترغیب رو خونده باشم قطعاً میگفتم که بذار نرم ادامه شد. هیچی نگو، یه دقیقه هیچی نگو. نه نمیشه، یه دقیقه میری تو اتاق. خب به حرف نگام نکن لطفاً، خواهش میکنم. خب یه دقیقه بیا استوبش کن. اسم کاکائو بود، اینم تو چیه؟ اسم این پسر جان هست. من نمیگم سرفه نگو. الان زدی؟ نه نزدم، الان نشستم. اومد تمرگیده. اینا که همشون دنبال شوهرن، اینا که مثلا یه سری زندگی عادیه چیه. نه اصلا اشتباه نکنید.
گو خوردن. برو بزن. خب زدیم. این کوتاه ببینم بعد چجوری تمامش کنم.